با درود به همه بینندای عزیزم، آدریان هستم با آشپزخونه من. خوش اومدین. امروز می‌خوایم با هم یه پیش غذای لبنانی درست کنیم به نام بابا قنوش. پس برای درست کردن این پیش غذای خوشمزه با من همراه باشین با این ویدیو. برای حمایت کردن از کانالم سابسکرایبش کنید و برای دیدن ویدیوهای بیشتر روی شکل زنگوله کلیک کنید. برای شروع کار 3 تا دونه بادمجون متوسط داریم که اونها رو کبابی می‌کنیم. بعد از این کار پوست اونها رو می‌گیریم و به همین صورتی که داریم می‌بینین ساتوری می‌کنیم. 2 حبه سیر داریم، اونها رو رنده ریز میکنیم، توی این مرحله اضافه میکنیم و همینطور جعفری خرد شده داریم به میزان 2 قاشق غذاخوری. جعفری رو هم اضافه میکنیم. توی این مرحله 2 قاشق غذاخوری ارده اضافه میکنیم. اگر تا به الان ویدیوی آموزشی طرز تهیه ارده خونگی رو ندیدین، همین بالا براتون قرارش دادم. میتونید توی منزل ارده خونگی رو خودتون درست کنید و تو غذاهاتون استفادهش کنید. 2 قاشق غذاخوری آب لیموی تازه اضافه میکنیم و حالا باید ادویه‌ها و نمک که داریم رو اضافه کنیم. نمک، فلفل سیاه و پودر زیره. مقدار این ادویه هم تو قسمت توضیحات براتون یادداشت کردم. و در آخر 2 قاشق غذاخوری روغن زیتون داریم، اون رو هم اضافه میکنیم و کل مواد رو با هم مخلوط میکنیم. داخل ظرف مورد نظر میریزیم و پایان کار رو با هم میبینیم. و در پایان برای سرو کردن مقدار روغن زیتون و پودر فلفل قرمز روی سطح بابا قنوش میریزیم. به همین راحتی و در کمترین زمان میتونید یه پیش غذای خوشمزه لبنانی درست کنید. امیدوارم از این برنامه لذت برده باشین. اگر تا به الان طرز تهیه حمص رو ندیدین، ویدیوش همین بالا براتون قرار دادم. مثل همیشه لایک و به اشتراک گذاری رو فراموش نکنید. هر جا که هستید شاد و پیروز باشین. تا یه برنامه آشپزی دیگه، بدرود.